大家好，我叫汪维娜. سلام به همگی. امیدوارم کارتون خوب باشه. بچه‌ها توی این ویدیو من میخوام راجع به 4 تا از خوبی‌های کشور چین باهاتون صحبت بکنم. به علاوه یه نکته کوچولو در انتهای ویدیو. راجع به بحث امنیتش نمیخوام صحبت بکنم به خاطر اینکه این قضیه دیگه خیلی وایرال شده، خیلی معروف شده که کشور چین کشور خیلی امنیه. آمار جرم و جنایت توش خیلی پایینه. نمیگم صفره، در هیچ کشوری آمار جرم و جنایت صفر نیست، ولی کشور چین یکی از امن‌ترین کشورهای دنیاست. این بحث امنیت رو چون میدونم که همه میدونید دیگه بهش اشاره نمی‌کنم. 4 تا نکته دیگه میخوام راجبش صحبت بکنم که شاید یه سریا بدونن، شاید ندونن. البته توی این ویدیو ما میخوایم فقط راجع به خوبی‌های چین صحبت بکنیم. توی ویدیو بعدی که قرار براتون درست بکنم راجع به بدی‌های کشور چین هم بهتون میگم. طبیعتاً کشور چین هم بهشت بری نیست. بدی‌های خودش رو، نکات منفی خودش رو ممکنه داشته باشه. پس بریم که من راجع به خوبی‌های کشور چین بهتون بگم. فقط قبل اینکه ما ویدیو رو شروع بکنیم لطفاً حتما چنل منو بهش سابسکرایب بکنید، زنگوله نوتیفیکیشن رو بزنید، ویدیو رو اگه خوشتون اومد لایک کنید، کامنت بذارید. اینها واقعاً روی روند چنل من تأثیر میذاره، به من انرژی میده که بتونم بیشتر براتون تولید محتوا بکنم و داخل یوتیوب فعالتر باشم. خب بریم که دیگه شروع کنیم. خب اولین خوبیه کشور چین که میخوام راجعش باهاتون صحبت بکنم بحث حمل و نقل عمومیشه. توی اکثر شهرهای چین علل خصوص مراکز استانها شما هم ایستگاه‌های مترو رو همه جا میتونید پیدا بکنید. یعنی مثلا مثل ایستگاه متروی بعضا مثلا شهر تهران نیست که یه سری جاها رو پوشش میده، یه سری جاها رو اصلا پوشش نمیده. مثلا طرف غرب و صادقیه یا طرف شمال شهر رو خیلی پوشش نمیده، ولی ایستگاه‌های مترو توی چین اکثر نقاط شهر رو پوشش میده. علاوه بر اون اتوبوس‌ها خطای بسیار زیادی داره، خطای متنوعی داره. هم اتوبوس‌ها هم متروهاشون خیلی سریع میان، یعنی به فاصله خیلی کم قطار داخل مترو میاد، به فاصله خیلی کم اتوبوس میاد داخل ایستگاه‌ها. و علاوه بر همه اینها سر تا سر شهر خیلی ایستگاه‌های زیاد دوچرخه‌های عمومی رو ما داریم که اکثرا حالا زرداش مال اپلیکیشن میتوان هست، آبیاش مال اپلیکیشن علی پی هستش یا همون جفو با، و یه سری دوچرخه‌های سبز دیگه هم داره برای ویچت، برای ویسین هستش. موتورهای برقی در واقع عمومی داره که افراد میتونن اسکن بکنن، ازش استفاده بکنن. خلاصه لوازم حمل و نقل عمومی انقدر توی چین زیاده که اگه واقعا یکی ماشین نداشته باشه هم به راحتی خیلی خوب، خیلی راحت به مقصدش میرسه. از طرفی خب خیلی از کشورها مثل ایران نیستن دیگه، نفت و گاز و غیره که ندارن. به خاطر همین ماشین گرفتن مثلا از داخل اپلیکیشن یا مثلا تماس تلفنی شما بخواید ماشین بگیرید برید این ور براتون خیلی نمیصرفه، گرون در میاد. ولی چین به خاطر اینکه هم لوازم حمل و نقل زیاده، هم مثلا متروهاش خیلی تمیزه، خیلی تمیزه. یعنی توی گرمای تابستون کولر عالی روشنه، توی سرمای زمستون دوباره حالا داخل خود واگن ها بسیار گرمه و واقعا بدون مشکل میشه داخل چین تردد کرد. با اینکه شهرها خیلی بزرگه ولی این قضیه باعث میشه که دسترسی شما به اقصا نقاط اون شهری که داخل زندگی میکنید خیلی راحت باشه. از طرفی برای انتقال بین شهری هم توی مرکز هر استان در واقع فرودگاه هستش که از فرودگاه میتونه حالا هر کی خواست بلیط هواپیما بگیره، حالا آنلاین بلیط رزرو کنه با هواپیما به شهرهای دیگه بره، یا قطارهای سری و سیر هستش که توی هر استان قشنگ شما میتونید از اون قطارهای سری و سیر استفاده کنید، خیلی سریع به یک شهر دیگه برید. و خیلی وقتا این قطارهای سری و سیر از نظر سرعت میشه گفت حتی سریعتر از هواپیما باعث میشه که شما به مقصدتون برسید، چون هواپیما خب
از 1 ساعت و نیم 2 ساعت قبلش باید شما برید فرودگاه، بعد وایسید، بعد نمیدونم کارت پرواز بگیرید، بعد برید، بعد بشینید توی هواپیما، بعد هواپیما برسه به مقصد، بعد پیاده شید، بعد بارتون رو تحویل بگیرید. دیگه قطار سریع سه این چیزا رو نداره. قطار سریع سه شما فهمیدید داخل ایستگاه، حالا وسایلتون رو چک میکنن، شما وسایلتون با خودتون میبرید داخل قطار و این باعث میشه که دیگه وقتتون سر دادن بار و کارت پرواز و نمیدونم گرفتن بار و اینا تلف نشه. عملا شما از قطار پیاده میشید، وسایلتون رو با خودتون میبرید و از به اصطلاح در ایستگاه که خارج بشید خیلی راحت میتونید که تایمتون رو سیو بکنید سر همین داستان. و توی مثلا شهرهای شرقی و شمال شرقی چین همین قطارهای سری و سیر باعث شده که مسافت‌ها خیلی کوتاه‌تر به نظر برسه. این تعدد و زیاد بودن قطارهای سری و سیر توی کشور چین هم مطلب بسیار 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 مثبت دیگه راجع به کشور چین. مطلب دومی که میخوام راجع به چین، راجع به خوبیای چین بهتون بگم اینه که شما از شیر مرغ تا جون آدمیزاد رو میتونید آنلاین بخرید. اینجا اپلیکیشن هایی مثل تاوباو هست، مثل پیندودو هست، برای لباس و اینا ویپین خوی هستش. از تمام این اپلیکیشن و چندین تا اپلیکیشن دیگه هم هست. حالا من خودم بیشتر از این 3 تا استفاده میکنم و شما فرق نمیکنه لباس بخواید بگیرید، در واقع بخواید لوازم آرایشی بگیرید، بخواید نمیدونم لپتاپ بخرید، بخواید گوشی بخرید، هر چیزی یعنی شما فقط کافیه عکس اون محصولتون رو داخل اپلیکیشن یه قسمتی داره میتونید عکس رو بارگذاری کنید، کالاهای مشابه اون رو براتون بیاد. حتی اگه چینی هم بلد نیستید عکس محصولتون رو میذارید براتون اسکن میکنه و کالاهای مشابهش رو براتون میاره. بعد مثلا مثل دیجی کالا، چون من حالا اینم بگم راجع به دیجی کالا تعداد کالاهایی که داخلشه خیلی محدوده، قیمتاش غالبا مناسب نیستن. من خودم یه بار از دیجی کالا یک قمقمه ورزشی خریدم و متاسفانه قمقمه ورزشی من اصلا که به دست من نرسید هیچ. اون فردی هم که ارسال کرده بود برگشته بود گفته بود که نمیدونم نه به مقصد رسیده، دیجی کالام هیچی به عهده نگرفت. من رفتم خیابون توی تهران، خیابون 17 خرداد بود نمیدونم، این قضیه مال 4 سال پیشه که دارم براتون تعریف میکنم. رفتم اونجا و بهتون بگم که حالا نگاه‌های خیلی عذرخواهی میکنم، نگاه‌های هیز و هوسران اون افرادی که اونجا کار میکردن که اصلا روی خودتون 100% احساس میکنید. 2-3 تاشون اومدن شماره دادن شروع کردن لاس زدن، یعنی به جای که کار منو راه بندازن این برخوردار رو با من داشتن. من تجربه افتضاحی از دیجی کالا دارم متاسفانه، از خرید کالای آنلاین توی ایران. افتضاحه که حقیقت اصلا اون دیدی که راجع به خرید کالا آنلاین توی ایران دارید و کلا توی چین بریزید دور. اینجا کاستمر سرویسشون، خدمات مشتریشون توی برای هر اپلیکیشن انقدر خوبه، انقدر سریعه، انقدر مسئولیت پذیر هستن که واقعا شما لذت میبرید از خرید آنلاینتون. از طرفی خب یه سری کالا هستن ممکنه توی شهر، البته خیلی کم پیش میاد، ولی یه سری کالا هستن ممکنه توی شهر نباشه، توی اون یکی شهر باشه. شما خیلی راحت آنلاین میتونید اینا رو پیدا بکنید و مثلا اگر که کالایی که شما میخرید مشکلی داشته باشه بدون هیچ چون و چرایی پس میگیرن ازتون در طول 1 هفته. اگر ظرف 1 هفته کالایی که شما گرفتید استفاده کردید مشکلی داشته باشه میتونید راحت پس بفرستید، پولتون راحت بهتون بدون هیچ چون و چرایی پس میدن. حالا اگه ایران بود بعد میدویدید دنبال مثلا طرف که بخواد شما پولتون رو پس بگیره، ولی تو چین اصلا اینطوری نیست. بعد شما هر کالایی که میخرید داخل حالا یک قسمتی داره کامنت داره، عکس کالا، شما عکس کالاتون رو میگیرید میذارید و اونجا مثلا شما میتونید ببینید که چند نفر از اون مغازه خرید کردن. معمولا مغازه‌ای که تعداد مشتریاش بیشتر باشه، کامنت های مثبتش هم بیشتر باشه، خب امن‌تره دیگه طبیعتاً. میرید از اونا خرید میکنید. چیزی که من خیلی راجع به این اپلیکیشن ها دوست دارم یک تنوع فوق‌العاده زیاد محصوله. ببینید وقتی میگم تنوع فوق‌العاده زیاد همه رقمه، از هر کالا، پوشیدنی، خوردنی، استفاده کردنی، لوازم خونه، لوازم الکترونیکی، همه چی خیلی خیلی زیاد تعدادش اینجا
و مطلب دوم خدمات مشتریانشونه، چیزی که مثلا اپلیکیشن هایی مثل دیجیکالا اصلا ندارن. خدمات مشتری تعطیله. توی چین اپلیکیشن هایی مثل تاوباو، مثل ویپین خوی، خدمات مشتریشون خیلی خوبه و این باعث شده که من اینجا خیلی وقتا چیزی که حتی مثلا توی یوتیوب توی اینترنت میبینم کالایی که میگم این چه باحاله، من اینو میخوام، یه اسکرین شات میگیرم، میام توی تاوباو عکسو میذارم، محصولو به من نشون میده، میخرم و 2 روز بعدش 3 روز بعدش میاد به دست من میرسه. عالیه. خلاصه که نکته دوم مثبت راجع به چین همین خرید آنلاین، خرید مطمئن و آسان داخل اپلیکیشن ها هستش که به نظر من فوق العاده است. مطلب سومی که میخوام راجعش باهاتون صحبت بکنم مدرن بودن اکثر شهرهای چین به خصوص مراکز استانها هستش. مثلا خیلی وقتا هست من با بچه‌ها که میخوام صحبت بکنم، با بچه‌ای که توی ایران هستن میخوان بیان چین برای تحصیل یا کار یا زندگی هر چی، وقتی که باشون صحبت میکنم مثلا طرف میخواد اپلای کنه برای دانشگاهی، به من میگه که حالا مثلا راهنمایی میخواد، وقت مشاوره میگیره که با هم صحبت بکنیم. خیلی وقتا توی این وقتای مشاوره بچه‌ها میگن که حالا فقط لطفا شهرش مدرن باشه یا مثلا شهرش مثلا خوب باشه. ببینید توی چین اکثر شهرها خوبن، اکثر شهرها مخصوصا مراکز استان‌ها، تاکید میکنم چون به هر حال چینم روستا داره، جایی داره که مثلا یه مقداری شما سطح پایینتری از در واقع زندگی رو بتونید ببینید هست. اینجوری نیست که همه شهراش فول مدرن باشه، نه، شما زندگی روستایی رو میتونید ببینید. ولی اگر که مثلا بخوایم توی چین شهرها رو در نظر بگیریم، مراکز استان‌ها و 2-3 تا شهر دیگه به جز مراکز استان‌ها توی همون استان معمولا شهرهای بزرگی هن، مدرنی هن، دسترسی ها خیلی راحته، جاهای دیدنی بسیار بسیار توی چین زیاده. یعنی یکی از کشورهاییه که من واقعا به نظرم هیچکی توش حوصله‌اش سر نمیره، اینقدر که جا داره برای دیدن و واقعا میتونم بگم که مدرن. یعنی یه سری از شهرها حالا جاهای تاریخی و باستانیش یا جاهای طبیعیش بیشتره، یه سری شهرها کمتره. ولی یکی از چیزایی که من راجع به کشور چین خیلی دوست دارم، مخصوصا راجع به شهری که توش هستم، شهر چنگدو. شهر چنگدو مرکز پاندای دنیاست، یعنی خاستگاه پاندا از شهر چنگدوی چین هستش، داخل استان سیچوان. مطلبی که من خیلی راجع به شهر چین علل خصوص مثلا شهر چنگدو دوست دارم اینه که مدرنیته رو در کنار مکانهای تاریخی و باستانی با هم در کنار هم دیگه دارن. یعنی هویت خودشون رو از دست ندادن، زیادی بخوان غربی بشن، زیادی مثلا اون شکلی بشن. از طرفی سنتی هم باقی نموندن، مدرنیته رو دارن. شما هر وقت اراده بکنید میتونید از این سر شهر برید اون سر شهر، هم مکانهای دیدنی تاریخی و فرهنگی بتونید ببینید، هم بتونید جاهای مدرن و لاکچری و مراکز خرید و نمیدونم برندهای خفن و اینا رو داشته باشید. این که کشور چین تونسته توی مراکز استانهاش این مدرنیته رو با اون فرهنگ و کنار همدیگه داشته باشه و بتونه این دوتا رو در کنار همدیگه حفظ کنه یا بعضی وقتا تلفیق بکنه. یه سری جاهایی هستن توی چین، مثلا تو همین شهر چنگدو، مثلا همین جایی که اومدم، این جایی که من الان دارم براتون ویدیو میگیرم، خیابون کوانجای هستش و جزو همون جایی که یکی از فیوریت جاهاییه که من خیلی دوست دارم. حالا ما بعداً یه ویدیو هم براتون میگیرم جاهای قشنگی که توی چنگدو من عاشقشم و دوست دارم ببینم که مثلا به شما معرفی کنم. شما مگه مثلا توی چین هستید یا میایید چین، بیایید چنگدو و این جاها رو ببینید. حالا بعداً توی یه ویدیو مجزا اون جاهای قشنگ و خفن چنگدو رو من بهتون معرفی میکنم. ولی مثلا همین کوانجایی که من الان اومدم، سبک و سیاق یک سبک و سیاق سنتیه، اما داخل مغازه ها مدرنه و این تلفیق مدرنیته و در واقع مکانهای تاریخی چینی رو من خیلی دوست دارم. یکی از واقعا مورد علاقه هامه و کشور چین کشوریه که شما در داخل هر شهری، مخصوصا مرکز استان ها، هم مدرنیته رو دارید، هم بحث مکانهای سنتی و تاریخی رو دارید، هم تلفیق اینا رو با هم دیگه دارید. و این قضیه که من راجع به چین عاشقشم
و مطلب آخر، مطلب چهارمی که میخوام راجع به کشور چین صحبت بکنم راجبش اینه که توی چین شما کمترین میزان نژاد پرستی رو نسبت به کشورهای شرق آسیایی معروف میبینید. حالا من اگه بخوام 3 کشور چین، کره و ژاپن رو برای شما مثال بزنم، خب این 3 کشوری هستن که خیلی قدرتمندن در آسیای شرقی دیگه، درسته؟ از بین این 3 کشور چین کمترین میزان نژاد پرستی رو داره. من خودم از وقتی که مثلا 11 سالم بود فکر میکنم، از همون موقع ها من عاشق شرق آسیا بودم. اولین جایی که عشق و علاقه من بهش شروع شد اصلا چین نبود، کره بود، کره جنوبی. از زمانی که کیپاپ نسل 2 بود، از اون موقع من کیپاپ فنم تا الان. و حقیقت عشق و علاقه من از کره شروع شد نسبت به شرق آسیا، که بعد من مطالعه کردم، تاریخ رو خوندم، دیدم عکس 90% فرهنگ و تاریخ و همه اینها خواستگاهش اصلا از چینه. به خاطر همین دیگه علاقه من بیشتر، هنوزم کره رو دوست دارم ولی علاقه من بیشتر شیفت شد روی چین. و چین رو الان واقعا توی شرق آسیا کشوری که از همه بیشتر دوستش دارم. بعد اگه بخوام این 3 کشور چین، کره و ژاپن رو با هم مقایسه بکنم، چین کمترین میزان نژاد پرستی رو داره. من دوستان زیادی دارم که توی کره درس میخونن، خودم نسبت به کره شناخت دارم. ژاپن دوستانی رو دارم که درس میخونن اونجا. و خودم زمانی که دوران لیسانس هم بود تو ایران بودم، توی یک شرکتی کار میکردم، ما با ژاپنی ها کار میکردیم. من میتونم بگم که واقعا کمترین میزان نژاد پرستی. اینم بهتون بگم، توی چین ما دانشجوهای چین، کره‌ای و ژاپنی زیادی داریم، میان اونجا برای تحصیل، با اونها برخورد داشتم. میتونم بگم که واقعا رفتارهای نژاد پرستانه‌ای که شما توی خاک ژاپن یا توی خاک کره ممکنه باهاش مواجه بشید، توی چین خیلی کمتره. نمیگم نیست، آدم مریض نژاد پرست همه جا هست که بخواد شما رو بر اساس رنگ پوستتون، بر اساس کشورتون یا غیره بخواد قضاوت بکنه. ولی توی چین واقعا این قضیه خیلی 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 کمتره. و از طرفی وقتی میفهمن شما ایرانی هستین خیلی خوشحال میشن، میگن ایران خانومای خیلی زیبایی داره، مردمش خیلی پول دارن. یعنی تصورشونه که چون ما نفت داریم پس خیلی پول داریم. حالا وارد جزئیات نمیشم، چیزای دیگر رو خیلی نمیدونن، ولی دیدشون نسبت به ایران، حالا بعضی وقتا یه سری تنشایی به وجود میاد، فکر میکنن توی ایران جنگه مثلا. ولی اگه اونا رو بذاریم کنار، مثلا وقتی که میفهمن شما ایرانی هستین، کلا نگاه بدی بهتون ندارن، تحویلتون میگیرن. و حالا فرق نمیکنه شما از ایران باشید، از هر جای دیگه دنیا باشید، توی چین با کمترین میزان نژاد پرستی برخورد میکنید، که به نظر من مسئله خیلی خیلی مهمیه. و مطلب آخری هم که میخوام به عنوان حسن ختام برنامه بهتون بگم اینه که کشور چین از نظر سطح آموزش و رنکینگ آموزشی بسیار بسیار بالاست. کشور چین دانشگاه‌های بسیار قدری داره. شما فقط کافیه که برید داخل سایت QS رنکینگ و World رنکینگ یه نگاهی بندازید به وضعیت دانشگاه‌های چین. می‌بینید که خیلی از دانشگاهشون در 100 دانشگاه برتر دنیا، در 200 دانشگاه برتر دنیا، در 300 دانشگاه برتر دنیا دانشگاه‌های چین ازشون میتونید ببینید واقعا خوش درخشیدن توی این فکر کنم 10 سال اخیر. حتی این قضیه خیلی خیلی بهتر و بیشتر هم شده. و اینکه مثلا مثال عرض می‌کنم، شما فقط کافیه که برید داخل سایت شانگهای رنکینگ، یکی از معتبرترین سایت هاییه که شما میتونید رنکینگ دانشگاه چین رو توش ببینید. مثلا همین دانشگاهی که من ازش فارغ التحصیل شدم، در واقع ارشد مدیریت گردشگری ما از دانشگاه سیچوان که گرفتم، همین دانشگاه سیچوان شما اگر داخل شانگهای رنکینگ نگاه کنید میبینید که دپارتمان گردشگری دانشگاه سیچوان در دنیا رتبه 37م رو به خودش اختصاص داده. یعنی دپارتمان در دنیا 37مه، کم رقمی نیست. از طرفی ما مثلا توی دانشگاه خودمون خیلی استاد
پروفسور از دانشگاه‌های کشورهای دیگه، از استرالیا، از آمریکا، از کانادا، از کشورهای اروپایی، از در واقع خیلی از این کشورها استاد میاد برامون، از دانشگاه‌های مختلف برامون صحبت میکنن، جلسه میذارن، بعد از جلسه وقت میذارن به سوالای ما پاسخ میدن و تعداد مقالات پابلیش شده توی دانشگاه چین بسیار بسیار زیاد سالانه. مثلا توی همین بحث گردشگری بیشترین تعداد مقالات پابلیش شده مال کشور آمریکاست، بعد از اون کشور چین قرار داره از نظر تعداد مقالات پابلیش شده در ژورنال های مختلف در دنیا. بعد از اون فکر کنم انگلیس، بعد استرالیا، یا اول سوم استرالیا بعد انگلیس. خلاصه کشور چین جزو 5 تای اول توی بحث پابلیش شدن مقالات حوزه گردشگری. در رابطه با بقیه حوزه ها هم کم و بیش همینه. کشور چین خیلی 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 پیشرفت کرده از نظر سطح آموزشی و مثلا من خیلی وقتا به بچه‌ای که توی ایران دارن کنکور میدن میگم که عزیزم، کسایی که به شرق آسیا علاقه دارن و به چین و اینا مثلا علاقه دارن، بهشون میگم که شما اگه میتونی به هیچ عنوان وقتتون تو ایران تلف نکنید و اصلا دیپلمو گرفتید اگر که دوست دارید چینو، بیاید چین واقعا تحصیل بکنید، به خاطر اینکه دانشگاهش معمولی ترین دانشگاه‌های چین از بهترین دانشگاه ایران به مراتب بهتره. حالا هم بحث فسیلیتی و امکانات هست، هم بحث کیفیت زندگی هست که توی چین بالاتر از ایرانه، هم بحث تعداد مقالات پابلیش شده هستش، هم بحث سطح علمی اساتیده، هم و هم مهمتر از همه بحث ارتباط دانشگاه‌های چین با بقیه دانشگاه‌های دنیا. ایران به خاطر حالا مسائلی که خودتون میدونید معمولا ارتباط خاصی با دانشگاه‌های خفن دنیا نداره. دانشگاه کشور چین واقعا به خاطر همین مسائلی که عرض کردم از نظر سطح علمی بسیار بسیار قویه و این مطلب آخری بود که به نظرم اومد بعد اضافه بکنم به حرفای قبلیم راجع به خوبی‌های کشور چین. خب توی این ویدیو من فقط راجع به خوبی‌ها صحبت کردم. کشور چینم بهشت بری نیست، بدی‌های خودش هم داره و من توی ویدیوی بعدی میخوام راجع به بدی‌های کشور چین باهاتون صحبت بکنم که راجع به بدی‌هاش هم اطلاعات به دست بیارید. فکر نکنید من فقط خوبی‌ها رو میگم، من علاوه بر اینکه خوبی‌ها رو میگم بدی‌ها رو هم میگم و حتما باهاتون در میون میذارم. اگه ویدیو رو دوست داشتین لطفاً حتما به کانال من سابسکرایب بکنید، زنگوله نوتیفیکیشن رو بزنید که هر زمان ویدیو جدید گذاشتم ازش مطلع بشین، لایک کنید، کامنت بذارید، لطفاً به من انرژی بدید که من بتونم ویدیوها رو داخل کانال مرتب آپلود بکنم و شما رو با کشور چین بیشتر آشنا بکنم.